این ویدیو قراره من و پارسا دارت رو روی نقشه جهان پرت بکنیم و هر جایی که خورد به پایتخت اون کشور سفر بکنیم و یه سری چالش رو انجام بدیم. ولی برای اینکه دعوا داریم که کی دارت رو بندازه، پس هر کسی که بتونه این توپ بسکتبال رو بندازه توی تور میتونه دارت رو روی نقشه جهان پرت بکنه. و ما باید بریم روی پایتخت همون کشوری که دارت میفته روش. اصلا منو می‌بینی؟ آقای لبرون جیمز من دعوت میکنم. اون توریه که سرنوشت سفر ما رو مشخص اون با این توپ سرنوشت اون تور مشخص میشه. 1 2 3 وان ان اونلی که اکسر. وای دیدی رید؟ برو ببینم. زور نره ماست نخوردی تو خون. دستان قوی من. اینجا رو کات کن. وای رید. آقا چه جون نداری تو؟ حرفه‌ای بره توی وای آقا اگه این گل شد دارت آریا میده. دارتو من میدم، فارتو تو بده. دارید وارد بگم. چرا جون نداری؟ من اگه دشمن نداشته باشم تو بازی بهم حال نمیده. خب مثلا دشمنم شد. این برای تمامی طرفداران و هدف بزرگ استون مارتین. مشکل من پیدا کردم، کلام بود نمیدیدم. بنداز. اوه آماده ای؟ اصلا خسته شدیم هم تو همین نقطه. میکروفون داره از شیکمت صدا برداریم. یه چیزی بگم این وسط، فرزند ادب باش نه فرزند پدر. قبل از این که بخوای اونو بندازی تو تور باید یه ذره بازی کن. یا بازی کن ما رو هم راضی کن آقا پارسا. آقا این حلقه خرابه. بابا یه برنامه بذاریم بسکتبال رو عوض کنیم فوتبال. آقا جدی بنداز. ماشاءالله آفرین. داری میگیری من؟ درسته 20 ثانیه طول کشید. 20 ثانیه بود. پارسا اگه دارتو بندازه و بخوره آمریکا یا بخوره ایران یا بخوره استرالیا ما نمیتونیم بریم، ولی بقیه جاها ایزی پیزی لمنز کریزی کویزی. دوست داری کجا بیفته؟ گریزلی. دوست داری کجا بیفته؟ اینجا که سفیده آجی. خودم برف نزنی اینجا. نه جدی دوست داری کدوم کشور بیفته؟ دانمارکی جایی. ایتالیا رو میگفتی. آماده ای؟ آماده ای؟ بزنم. جدی آماده ای؟ 1 2 از اون مراد نگاه کنم بزن دیگه. 1 2 ببینم یادم 3 یعنی کجا خورده؟ آریا جکس نمیخوام ببینم کلت جلوشو به خدا نریزن. خورده اروپا. من یه جوری پرت کردم فکر کنم خورد تو دریا. آماده ای؟ 1 2 3 First I was afraid, I was petrified, thinking I couldn't live without you by my side. And after spending nights thinking how you did me wrong, I grew strong and I learned how to get along. Now you're back from outer space, and I find you here with that sad look upon your face. I should have changed تو that. فرودگاه پدر ما رو در آورده میگه شکلات مشروب. خانم این شکلات مشروب That's bother me. Go on along, we'll survive. Long as I know how to love, I know I'll stay alive. I've got my life to live and all my love to give, and I will survive. I will survive. مکزیک؟ تو دقیقا خورده اینجا. حاجی به این سفر Let's go to Mexico City. خب ما بالاخره بعد از 6 ساعت رسیدیم مکزیکو سیتی. نظرت چیه پارسا؟ کمرم درد میکنه ولی وقت استراحت نیست. پس به ما بدید نمره. ما یه سری چالش داریم برای انجام دادن آقای پارسایی. قرار نیست همینجوری بری به چرخی تو شهر. چالشایی که داریم به این ترتیبه. یه مکان تاریخی معروف مکزیکو سیتی رو باید بریم چک کنیم. نظرت چیه؟ اوه واو امیزینگ. یک ایونت خیلی معروف رو باید بریم چک بکنیم، ببینیم که چه ایونتایی توی مکزیک وجود داره و بریم شرکت بکنیم. آمیگو. بعد با یه غریبه غذا بخوریم. آمیگو. بلفاور. مخ بزنی توی این ویدیو یا نه؟ میخوام یه مخ بزنم بیارم بریم شام مردم بگم پارسا داف باز غول. حالا مرد زن فرقی نداره، با یه غریبه باید غذا بخوریم. چالش آخر اینه که با یه ترس روبرو بشیم. حالا این ترس میتونه هر چیزی باشه. بعد بریم تصویر بگیریم که چه ترسی اینجا. میتونی از بانجی جامپینگ بپری. جامپینگ میتونی بانجی جامپینگ بپری. الان تنها کاری که باید بکنیم اینه که بریم سراغ ماشینی که رنت کردیم و بریم هتلمون رو پیدا بکنیم، ولی اینترنت نریم. امیدوارم ماشین خودش مپ داشته باشه. برو بریم. راست میگی.
خب اولین چالشی که ما باش روبرو شدیم اینه که این دوستای گلمون هیچ کدوم انگلیسی بلد نیستن. ما یه قرون پول مکزیک هم نمیدونم دلار مکزیک پسو مکزیک. خب تب موبایلمون کار میکنه. تب موبایل یعنی همون کارتمون کار میکنه. موبایلمون اگه تب کنه باید براش قرص بخریم. رفتیم دفتری که بعد ماشین تحویل میگرفتیم و اونجا پرسنل کمی تا حدودی انگلیسی بلد بودن خوشبختانه. خلاصه اون آقا توپله بهمون گفت که تو مکزیک همه چی با شیر و خط کار میکنه و اگه شانستون بگیره تخفیف خیلی خوب بهتون میدن. پارسا چون معمولا خوش شانسه برد. خلاصه ماشین رو گرفتیم و گفتیم و خندیدیم ولی آقا توپله قشنگ معلوم بود تا خرخره کرد تو پاچمون. پشمامون ریخته انقدر داغ لاتخونه است اصلا. کجا رو ببین. یه جا دیگه مینداختی این دارت تو. رستوران رو ببین. خب این آقا رو باش حرف زدیم. اسپانیایی گفت CMA. گفت دنبالم کن میبرم تو سیتی سنتر. خود این هتل پیدا کردنه یه چالشه. اصلا قانونی ندارن. یهو میان تو. تاکسیا صورتی. Mariachi, jarabe ya toca. Todos contentos a ver a una china y un charro que bailan. Esta fiesta no deben perder. Reforma City Center. Oh, you know English. Perfect. Un mariachi, jarabe ya toca. Vengan todos contentos a ver a una china y un charro que bailan. Esta fiesta no deben perder. برو دنبال این برو. SUV داره میگه برو دنبال من برو. Next one there. Padela Reforma. Thank you. Gracias. Por favor. دمش گرم ولی. Contigo linda yo quiero bailar. خیابون همه دارن دنده عقب میاد. What the fuck حاجی من ریدم تو خودم. تو دانتان همه دارن دنده عقب. نگاه کن همه دارن دنده عقب میاد. مگه داریم هم چی؟ پلیس هم اینجاست کاری نداره اصلا. همه دارن اینو یاداشم. خدا رو شکر بعد از اون همه بی اینترنتی و بی گوشی و بدبختی و گم شدن و هزار تا دردسر ما بالاخره رسیدیم هتل و اتاقمون رو تحویل گرفتیم و خیلی خوشحالیم. رسیدیم. وارد اتاق که شدیم گفتم اوکی از الان چالشمون استارت خورد. ما بعد از 10 ساعت رسیدیم هتل بالاخره. باورم نمیشه که انقدر طول کشیده انقدر سخت بود. و الان واقعا قدر این دیوانه آبو هم میشه. همونجوری که میبینید هتلمون یه دستشویی داره. روشوییش توی اتاقه. یه آینه داریم و 2 تا تخت کوین ولی خیلی کوتاه که پاهامون میزنه بیرون. یه رو به شهر. تلویزیون خیلی ریزه کوچولو هم داریم. پایین توی پارکی یه فستیوال تور هم هست که مردم تو خیابونن. خب بچه‌ها اینجا شهر به نظر خیلی خطری میاد. خیلی هم بهمون هشدار دادن مردم و اینکه این دوربین خیلی گرونه واسه همین با پارسا تصمیم گرفتیم چون می‌خوایم پیاده بریم این دوربین نبریم. از این به بعد ولاگ شبا رو با این دوربین میگیریم. با این دوربین رکورد می‌کنیم. Let's do this. بریم ببینیم چه خبره. بریم یه تاکو فروشی خیلی معروف تاکوی سیرابی بخوریم پارسا. سیرابی شهر ما داریم الان قدم میزنیم. اینجا رو ببینیش داداش بنازم الهی دورت بگردم. دور این شورت گردم من. داشتم میگفتم همونجوری که میبینید شهر یه ذره خب دارکه ولی خیلی زنده است. ساعت چنده؟ 8 و 9 شب دیگه. مثلا ونکوور اینا این ساعت‌ها دیگه سکوته. کانادا ترافیکه ولی اینجا مثلا ترافیک داره و قلقله مردم دارن میرن و میان و داریمه. اینجایی که می‌بینید یکی از معروف ترین تاکریه های شهر، یعنی رستورانایی که تاکو میفروشن و 10,000 تا ریویو داره توی گوگل. لیمو رو میچکونی. اوه چقدر هم این چیز بیزا اومد ازش. تاکوهایی که خوردیم فوق‌العاده بود. سسای خفن، آبجوهای مکزیکی، تاکوی بناگوش، تاکوی مغز و زبون، اصلا یه وضعی، اصلا خیلی خیلی عالی بود. بهترین تاکویی بود که تو زندگیم خورده بود. بعد از کلی خستگی یه خواب میچسبه. ولی صبح زود باید پاشیم و بریم سراغ بقیه ویدیو. Let's do this! Eres soltera y yo también soltero. Será el destino pura casualidad. Yo sé que sientes pues ya bailamos juntos y el sentimiento no lo puedes negar. دوست
دوستان عزیز سلام. ما اومدیم سانتافه. سانتافه کجاست؟ یه محله لاکچری مکزیکو سیتی که برای ورود به سانتافه شما باید عوارضی بدید، باید پول بدید و ما پول نداشتیم. فقط یه $5 داشتم توی جیبم و دادم به یارو که عوارضی بود و کلی هم حال کرد. 10 پسوس. آره. نمایندگی لامبورگینی، چه میدونم، استون مارتین، فراری. بچا جالبیه این موضوع اینه که من هر جایی میرم هدف سال آینده رو دارم میبینم. آلردی الان نه استون مارتین DB12 اینجا پارکه، ولی این ویدیو داره ما رو به سال آینده به این ماشین میرسونه. هدف ما اینه. و اما چالش ما الان اینجا چیه؟ ما اومدیم یه جای ترتمیز شهر تو با یه غریبه غذا بخوری. اول ویدیو پارسال گفتش که من میرم مخ یکی رو میزنم، پس اینجا رو میسپاریم. خب بیا باید همیشه باید نزدیک ببینیم موقعیت. من احساس کنم پس که let's do ولی this. خیلی فرندلی ان. همین که پارسال گفت. واقعا یکی از سخت‌ترین چالش‌های زندگیم این بود که از یه غریبه بخوام بیاد با ما غذا بخوره، اونم تو مکزیکو سیتی. Can you speak English? Yes? Hello. It's Arya. So here we are in Mexico. We are doing a YouTube challenge. Challenge is having a food with a stranger. So we want to just have a food somewhere here with stranger and talk. I would love it, but I'm kind of in a rush. But I really like what you're doing. So Yeah, thank you. یک ساعت و نیم من داشتم به مردم التماس میکردم که تو رو خدا بیا اون با غذا بخوره. هیچ کسی قبول Can you نمیکرد. speak English? English? No? Okay. کسی نمیاد الان با ما غذا بخوره. یه خانومه داره میاد ازش بپرسه. Hi there. Can you speak English? No? Oh, okay. Can you speak English? English? No? Can you speak English? No? No? Okay. Can you speak English? Yes, we are doing a YouTube challenge, and the challenge is eating a food with a stranger. If you wanna go for a food here, I don't know. You wanna join us? No? Okay. تا اینکه یه استارباکس پیدا کردیم و رفتیم داخلش و اونجا 2 تا جوون نشسته بودن، یه دختر پسر گوگولی مگولی. Nice to meet you again. My name is Arya. Arya. Gala. And? Luis. بالاخره با بچه‌ها سر میز نشستیم و حرف زدیم راجع به فرهنگ مکزیک، راجع به اینکه چه کاری میکنن، گیم میزنن، نمیزنن. Do you play video games usually? Currently no, but I Call of Duty, for example, like Halo. What is the most difficult word in Spanish? Cheers. Cheers to Luis and Gala. Let's go. You can try Parangarikutirmikwar. That's correct. Parangarikutirmikwar. Barangariku Tirimpikoro. Oh, okay. Yeah. What does it mean? I have no idea. So what is my name is in Spanish? In Spanish is mi nombre es Luis. Mi nombre es Arya. Mi nombre es Barca. I know some bad words. Puta. We know this from games, the online games. Everyone say It's always too easy to learn the bad words, right? Por favor, gracias. uno, dos, tres. Uno, dos, hombre. Uno, dos, hombre. I don't know. Hombre is like man. Men? Man, yeah. Cuatro. Uno, dos, tres, cuatro. Cinco. Single. Uno, dos, tres. And in Farsi is یک دو سه چهار پنج. یک دو سه چهار پنج. یک دو سه چهار پنج. خلاصه خیلی تجربه خفن و باحالی بود، خیلی عجیب غریب بود و خوشحالم که بالاخره تونستم این چالش رو انجام بدم چون خیلی استرسی بود و سخت. 2 horas después. واسه چالش شرکت تو ایونت دیدیم جایی که باید بریم 2-3 کیلومتر اونورتره و تصمیم گرفتیم پیاده بریم تو شهر را بریم و ببینیم چه خبره. وسط راه هم جاتون خالی نوشیدنی معروفشون که اسمش میشلادا رو امتحان کردیم که آبجو و آبلیمو و دورش هم نمک و فلفل و یه چیز ترش مثل لواشک میزنن که واقعا فوق‌العاده بود. چالش بعدی شرکت تو ایونت مهم اون کشوره. مهمترین ایونتی که توی مکزیک برگزار میشه چیزی نیست جز لوچا لیبره یا همون کشیکج مکزیکی. اونایی که کشیکج نگاه میکنن ری مستریو رو میشن. چه جاییه که رفیقای ری مستریو همه با هم میجنگن.
هر گونه دوربینی، هم از گوپرو یا دوربینای معروف و اینا، همه چی قدغنه و همینطور میکروفون. ولی ما تسلیم میشیم و با گوشی فیلم برداری میکنیم. بهترین کیفیت رو میرید به تو نرزه میکنیم. ارش شدیم. فکر کنم وقتی بچه بودیم هممون کشتی کج رو میدیدیم. بعد باورمونم میشد، مامان بابامون میومدن میگفتن بابا اینا فیلم چرت و پرته، ما هم به جای که یادمه میگفتیم نه اینا واقعی و از این حرفا. خلاصه بعدم بزرگ شدم دیدم که یه ذره مشکوکه و الان دیگه کاملا مطمئن شدم که چرت و پرته، ولی با این حال یه تجربه باحالی بود. ما نشستیم و گفتیم و خندیدیم و تشویق کردیم و جو دادیم و اون موهاشو یه دو سه تا طرفدارای دو آتیشه اینا پشت ما نشستن داد و بیداد میکنن. نمیدونیم کیو تشویق کنیم کیو تشویق نکنیم. تکمون نزن. بعد خانوما اومدن جنگیدن و زدن تو سر و کله هم و از این حرفا. این برد و اون برد. این آقا سفیدم که برنده نهایی بود که دیگه همه تشویقش کردن و اشغال داشت میکرد. شب گفتیم چیکار کنیم چیکار نکنیم. یه محله پیدا کردیم به اسم پولانکو، رفتیم اونجا شام زدیم، گفتیم خندیدیم جاتون خالی. بسوزد زندان که شکست جگرم. سلامتی امیرعلی منکم پسر. میدونی چیه؟ قهوه خوابتو خراب میکنه، آدم مادر قهوه هم زندگی تو. ننم جانی کن بده آسان. ببین دختر خوب جاش تو خونه نیست، تو کتاب خونه هم نیست، جاش تو قلب منه. ننم جانی کن بده بالا. اعتیاد بد دردیست، چه هروئین باشد چه عشق. ننم جانی کن بده بالا. زسیدی ساخته. بگو داداش. ماشین رو هر چقدر گاز بدی چرخ نداشته باشه جلو نمیره. حکایت خیلی از ماهاست که تلاش میکنیم ولی جیبمون خالیه. ایوا. ننم جانی کن بده بالا. من وقتی فهمیدم لک لک و تو داستان من کاری نداشتن، ننم اومد نگاه میکنم تو هم برو. رفیق انقدر سلامتی اینو اون زدیم، سلامتی خودمون رو از دست دادیم. کمی به فکر خودت باش رفیق. جلبران نسانلاری. گر پشت سر ما کس بد خلق به ما گوید، گر کس بد ما به خلق گوید، کینه ز او نمی‌هراسیم، ما خوب او به خلق گوییم تا هر دو دروغ گفته باشیم. ببین میدونی چیه؟ زرش پلو با مرغش خوبه، دخترم با خونوادش. ننم جانی کن بده. همیشه میگن از دشمنت نترس، از دوستات بترس. میدونی چرا؟ چون دوستات کل نقطه ضعفاتو میدونن. ننم جانی کن بنداز زمین. دختر طبیعت زیبا با کوه پشتش قشنگه. این ویدیو رو 2 بار ببین چون من راجع به اون کوه صحبت نمی‌کنم. ننم جانی کن بده. رفیق جانم نشسته از خداوند چیزی نخواد، راه با تلاش آسان شود. و اصلا محله خیلی عوض شد. یهو خیابونا ترتمیز، همونجوری که دارید میبینید پر رستوران‌های خوشگل، مغازه‌های خفن، مردم خوشتیپ خوشگل، اصلا همه چیز زمین تا آسمون تغییر کرد. همونجوری که داشتیم راه میرفتیم یادم بچه تو قلب مکزیکو سیتی فرش فروشی تهران
ایرانی گرند بازار تبریز، بازار بزرگ تبریز. عکسش هم مهران چراغچی بازار. قشنگ محله قشنگ مثلا فرشته و اینای تهرانه. قشنگ همون وایب ولیعصر رو پارکوی و تجریش و باغ فردوس بود اونجا رو میده. اونجا که دعوا شده همه اینایی هم که میدید یا خونه های کارتلاس در و دیوار بستن، یا اونجا که دعوا شده. اونایی که فهمیدم بگم جای آیسی بابا خواهید. واسه رفتن به اون مکان تاریخی پدرمون در اومد. از یه راههایی رفتیم، یه محله‌های داغون، آب اومده بود تو خیابون، بعد از تو خاکی مینداختیم میرفتیم به سمت اتوبان و اصلا یه وضعی. بعد اون وسط یه جا درخت نخل و این آمریکا شد، اصلا یه وضعیتی. تا اینکه رسیدیم به محله تئوتوهیکان. اینی که پشت سر ما میبینید اسمش هست پیرامید آف د سان یا همون هرم خورشید. پارسال یه فکت میخوای راجع به اینجا بگی؟ چیزایی که تو اینترنت خوندیم ولی مطمئن نیستیم که واقعیه. داستان اینجا اینه که شما اگه در مصر زلاشو بری اونور کره زمین به چرخی، نصف النهار مبدأ و نصف النهار چی میگی؟ مقصد و مبدأ و الجهر و که وسط نصف کنه شبت الباطق و چی میخوری به ضلعای این پیرامید. یا اگه به صورت ساده تر بخوام بگم براتون، اگه اهرام مصر رو حالا یکی اون بزرگترینشو مثل این که سوراخ کنی بیای این ور زمین میخوری به این، و این نشون میده که اون سالا چقدر علم پیشرفته بوده. آدم فضایی‌ها. مستند Ancient Aliens رو برید ببینید توسط ما. من دکتر پارسالی هستم. دکتر پارسالی توی مستند Ancient Aliens. من پی اچ دی دارم تو سایت پی اچ. ایول. فضا اینجا خیلی فضای عجیبی بود. منو برگردوند به خاطرات بچگی وقتی سیریس سم بازی می‌کردم و یادم یه مراحلش اینجا بود. تو این آفتاب مرگاوری که مغزمون رو داشت سوراخ می‌کرد، یه سری آدم بودن که بساط پهن کرده بودن و چیز میز می‌فروختن برای سوغاتی و از این چیزا. بچه‌ها جالبش اینه اینجا یه سری آدم اصلا صدا سگ در میارن. امیگو و یکم که راه رفتیم دیدم که واقعا آفتابه داره آفتابو نگاه تو مغزمون داره میزنه. کور شدیم و کرد. تصمیم گرفتم برم توی سایه بشینم که اونجا یه نمیدونم چی بود، مارمولک تمساح رد شد رفت اون زیر. اینا پشما. اینجا رو ببین، تصویر تو تصویر شد. Ahora soy dueña de mis amores. No voy a perder la vida entera en tus temores. دوربین تو حالا یکی برداره بدوه. Hoy me levanto. نجر همینا عکسش کن. برو بریم به یادگار. Y te devuelvo todo el dolor que te pertenecía. خیلی خوب. نوبتی هم باشه نوبت چالش آخر ماه، یعنی با یه ترس روبرو بشی. چیزی که برای این چالش در نظر داریم اینه که بریم به یه مکان خیلی ترسناک و خطرناک توی مکزیکو سیتی. جایی نیست جز Island of the Dead Dolls، یعنی جزیره عروسک‌های مرده. این جزیره‌ای که می‌بینید 1 ساعت تا مرکز شهر فاصله داره و میگن که اونجا اصلا امنیت خوبی نداره و نفرین شده است. و اگه ریویوها و نظرهای مردم رو توی گوگل بخونیم یه حس فوق‌العاده کریپی و خطرناکی داره. خیلی جای بالیه، خیلی حس خونه داره. عروسکاش خیلی مهمون نوازن، حتی میان باهاتون حرف میزنن، براتون داستان تعریف میکنن. یارا نوشته که با دوستم رفتیم چند هفته پیش اونجا توی شب، خواستیم بریم ببینیم چه خبره و اونجا یه جا نزدیکی‌ها خوابیدیم توی اون جزیره. ساعت 3 صبح یه صدای عجیب منو بیدار کرد. رفتم دیدم دوستمو پیدا نمی‌کنم. به هزاران بدبختی دنبالش گشتم و دیدم دوستم خودشو توی درخت دار زده. What the fuck؟ یکی دیگه نوشته یه کاپل از سن آنتونیو احتمالاً برای آمریکاست رفتن اونجا و آدمای اونجا بهشون مواد مخدر دادن و مستشون کردن و بهشون مثل اینکه تجاوز کردن و پولاشون رو دزدیدن و راهی بیمارستان شدن. وقتی میگم یه جای ترسناک شوخی نیست، چون اینجا مکزیکو سیتیه، اینجا جای خطرناکیه، پر از کارتل و کارتل همون مافیای مکزیکه و اتفاقات خطرناک.
بچه‌ها ما اومدیم اینجا بعد از 10 ساعت رسیدیم. یه جای ما اشتباه رفته بودیم، دیدم یه مأمور وایساده اونجا. رفتم گفتم آقا ما می‌خوایم بریم اینجا، بریم سوار قایق شیم بریم فلان جا و اینا. بعد میگفت نه نو. بعد من فکر می‌کردم میگه بسته است. 2 ساعت داشتمش گفتم پر فاور لطفاً تو رو خدا بذار بریم، من ویدیو می‌خوام توریستم و اینا. آخرش فهمیدم میگه بابا پدر سگ اینجا اصلا نظامیه، باید گم شی بری یه جا دیگه. بعد اولش تو ماشین پر روبازی بهش گفتم بیا اینجا یه دقیقه، یه نگاه کرد گفت تو پاشو بیا اینجا بچه. خیلی خفن میزنن اینا، معروفن کلا همه جای مکزیک هستن. مثلا میتونی ازشون درخواست کنی برات آهنگ بزنن و از این حرفا، یا مثلا روز تولدت میان برات آهنگ میزنن زیر پنجره. خیلی باحال. Thank you, gracias, thank you. دکتر یه توضیح راجع به اینا میدی؟ میکروفون اینو میشه میدونم چیه ولی اینو نمیدونم چیه. دارندگی و برازندگی. این پارسالیپه حاجی. این پارسالیپه. آره. این آقای بزار مهربونی که میبینید برای اینکه ما رو ببره به این جزیره 300-400 $ آمریکایی ما رو شارژ کرد. دیسکاونت؟ نو؟ پرایس؟ دیسکاونت؟ مانی. و برای اینکه دلمون نشکنه ناراحت نشیم که انقدر پول دادیم 2 تا آبجوی رایگان هم بهمون داد. What's your name? رینکیان؟ منحمین دولا پهنا کرد تو پاچمون و 2 تا آبجو هم روش بهمون داد. Gracias. Thank you. ولی خب اینم یه بخشی از سفره. It's okay. Let's go. سوار قایق شدیم من و پارسا و کریستیانویی که داشت پارو میزد. بچه چیزی که یه ذره برام عجیبه اینه که این آقای میخواد تا اونجا پارو بزنه ما رو ببره. بنده خدا هی داره میتوه میاد و فکر کردیم زود قراره برسیم ولی رفتیم و نرسیدیم تا اینکه هوا تاریک شد. کلی مشکل پیش اومد، قایقمون گیر کرد به درخت‌ها. خلاصه به هزار بدبختی رد شدیم رفتیم تا رسیدیم به جزیره مردگان. بعد از این همه ساعت رسیدیم اینجا. کریپی ترین جاییه که تو زندگیم دیدم. عروسک‌های قطع شده و کثیف و سوخته و اینو نگاه کن. ترسیدم. این خونه‌ای که می‌بینید خونه کسی بوده که اینجا زندگی می‌کرده. یه شب صدای یه دختری رو میشنوه میره توی آبا و می‌بینه که یه دختر غرق شده. نجاتش میده میاد ولی دختر مرده بوده. یه عروسک هم باهاش بود. وقتی پیداش میکنه مرده با عروسکش، شبش که میخواد بخوابه صدای گریه زاری میشنوه و اینا و هر وقت از خونش میاد بیرون راه بره یه عروسک مرده پیدا میکنه. مثلا همین عروسکا رو عروسکایی که پیدا کرده پیدا میکنه میزنه به در دیوار، تو ذهن خودش میگه که این عروسکا منو از شر شیطون و اینا نجات میدن. میپرستن. Respect. Okay. What the fuck? Did you see? What the fuck? حاجی بیخیال صدا گربه و ریدیم تو خودمون. من میگم چه زودتر اینجا بریم تا یه انرژی خیلی گرم عجیبی توی اینجاست. خیلی تاریکه. این دوربین من داره معجزه میکنه الان. Nahuales, brujas. فکر کنم جاییه که خاک کرده. Nahuales, my father. Your father? No. Father. Grandfather. با بزرگش. Brujas, my mother. My sister. Familia. Okay. Your ما که نفهمیدیم ولی اگه کسی اسپانیایی بلد بود. نه گفت کل خانواده‌اش اینجا خاک شدن. Respect. What was this voice?
صدا گریه به خود. چه رکورد کردی یا نکردی؟ یه دونه دومیشو گرفتم. اینا دیدی آجی what the fuck؟ گوسپامپ رو ببین واقعی آجی این دیگه واقعی. Let's go my friend. Yes goosebump scared. بچه‌ها این همون کسیه که فیلم ترسناکش رو ساختن، یه مامان با لباس عروس میاد بچه‌ها رو میگیره میبره. این برید ببینید اسم فیلمشو. لالا اورونا نمیدونم لالا اورونا یه چیزی همچین. Thank you. بچه‌ها اینو به ما هدیه دادن. کاکتوس از مکزیک. آره کوکسری میره توی اچیومنتات. Let's go. سفر ما از زمین بسکتبال شروع شد و با تمام چالش‌هایی که داشت با جزیره عروسک‌های مرده و کریستیانو به اتمام رسید. چیزی که من راجع به مردم مکزیک خیلی تو فکر فرو میبره بزن و برقص بودن و شادی زیادشون با وجود این همه فقر و ناامنی بود. چیزی که شاید تو خیلی از کشورهای مرفه دنیا هم کم پیدا بشه. ساختن این ویدیو یه تجربه خیلی باحال و جدید توی کل دوره کاری من بود که با حمایت‌های خفن شما 100% قسمت‌های بعدیش هم میسازم. پیش به سوی کانادا و پروژه‌های بعدی. 1 2 3 میریم سراغ رکورد. یو گارس چطوری بچه‌ها ریکوکس هستم. خوش اومدید به لیتس پلی از بازی چین توگیدر. به جرئت میتونم بگم یکی از خنده‌دارترین